جنوب آسیا منطقه‌ای اسرارآمیزه که پر از داستان‌های هیولاها و موجودات ماورالطبیعه است. بعضی از این افسانه‌ها تا به امروز هم مردم اون منطقه رو به وحشت میندازه. داستان‌های از موجودات ترسناکی که قرن‌هاست در کمین انسان‌ها و حیوانات بودند و مسئول ناپدید شدن هزاران نفر هستند. این موجودات وحشتناک شبیه به گرگ‌هایی هستند که شاخ‌های بزرگی دارند و قربانیان خودشون رو در عرض چند ثانیه نابود می‌کنند. در این قسمت از رادیو مونولوگ به داستان گرگ شاخدار آسیا می‌پردازیم. گرگ شاخدار که با عنوان کالاپوس هم شناخته میشه، موجود افسانه‌ای قرون وسطاییه که بدنی شبیه به گرگ خاکستری بزرگی داره با شاخهای بلند که گفته میشه از اونها برای تخلیه گوشت از بدن قربانیانش استفاده میکنه. در برخی داستانها نقل شده که اون با شاخهای خودش میتونسته یک درخت رو از ریشه در بیاره. بسیار قدرتمند بوده، پنجه‌های قوی داشته و معمولاً شکار خودش رو تکه تکه می‌کرده. نشانه‌های تاریخی هم از این موجود وجود داره که روی سپرهایی که در قرون وسطا استفاده می‌شده یافت شده. از قرن 12 اعتقاد بر این بود که این موجودات در هند و سوریه و پاکستان و اطراف اون زندگی می‌کنند و بیشتر در جاهایی که رودخانه و آب آشامیدنی وجود داره پرسه می‌زنند. بعضی ها می گفتند اونها در اعماق غارهای زیرزمینی زندگی می کردند و خدایان کوچک جهان زیرین بودند. طبق افسانه ها هیچ کس جرأت نداشت به محل سکونت اونها نزدیک بشه. هر کسی همین کار رو می کرد دیگه نشانه ای ازش پیدا نمی شد. این موجودات رودخانه های زیرزمینی رو کنترل می کردند و خشم اونها حتی می تونست باعث زلزله و بلایای طبیعی بشه. بعضی دیگه اونها رو شیاطینی با بدن گرگ میپنداشتند و میگفتند که اونها رو چند بار دیدن که قدی در حدود 1.80 متر داشتند و چهره‌ای ترسناک با دندانهای تیز و چشمانی که مثل آتش میدرخشید داشتند و در تاریکی نمایان میشدند. این موجودات به شدت به قلمرو خودشون وابستند و بسیار نیرومند و وحشی‌اند که میتونن چند مرد جنگی رو در عرض چند ثانیه بکشند. البته که تمام این داستان‌ها مربوط به این حیوانات رو میتونیم به شکل یک افسانه نگاه کنیم. در کتاب‌هایی که از قرن 4 باقی مونده، شواهدی از وجود این جانوران هست. اسکندر مقدونی در قرن 4 به هند لشکرکشی کرد و در طول سفرش با چندین مورد از رؤیت این موجودات در حوالی اردوگاهش روبرو شد و در برخی از نوشته‌ها به اون اشاره کرده. وقتی اسکندر مقدونی گروهی از سربازانش رو به کاوش به مناطق اطراف هند میفرسته، اونها بر نمیگشتند و بعد از جستجو اعضای تیکه تیکه شده و یا نیمه تنه‌ای از اونها پیدا میکردند. در چند مورد سربازانی جون سالم به در میبرند و فرار میکنند و پیش اسکندر میان که وضع جسمی اونها هم تعریفی نداشت و گاهی اعضای بدنشون قطع شده بود و چند روز بعد میمردند. اونها تعریف میکردند که مورد حمله گرگ‌های عجیبی قرار گرفتند که شاخهای بلندی داشتند. انسان رو در عرض چند ثانیه تیکه تیکه میکردند و بخشی از بدن اونها رو میبلیدند. شاخهای قدرتمندی داشتند که سپر اونها رو سوراخ کرده. اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده لطفاً سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال بکنید. هند داستان دیگه ای از مواجهه با کالاپوس داره. پادشاه وقت هند چند سرباز رو برای سرکشی به اطراف قصر میفرسته. فقط 2 از اونها برمیگردند که جای زخم‌های وحشتناکی روی بدنشون بوده. اونها میگن چند موجود شیطانی شبیه به گرگ به اونها حمله کردند و اونقدر حمله سریع بود که ما تا به خودمون اومدیم 3 نفر از افرادمون تیکه تیکه شده بودند. ما پا به فرار گذاشتیم ولی اونها پشت سرمون اومدن و ما رو زخمی کردند. اونها دندونهای تیز و شاخهای بلندی داشتند که با شاخهاشون دل و روده سربازا رو پاره میکردند. ما هم خیلی شانس آوردیم که تونستیم فرار بکنیم. انگار وقتی از قلمرو اونها دور شدیم دیگه ما رو تعقیب نکردند. پادشاه به فکر فرو میره و بعد از چند روز قوی ترین شکارچی اون دوران رو که اسمش براهام بود و به شکار حیوانات وحشی معروف بود رو به قصر فرا میخونه. اون رو مأمور میکنه که به اون منطقه بره و سر و گوشی آب بده که آیا این موجودات واقعی هستند یا نه. براهام بعد از چند روز با سر یکی از این موجودات برمیگرده
در حالی که زخم‌های مهیبی روی بدنش وجود داشت. همه از دیدن سر یک گرگ شاخدار در دستان براهام وحشت می‌کنند و از همون روز این شایعه به حقیقت می‌پیونده و داستان‌های مختلفی در هند از دیدن گرگ شاخدار نقل میشه. متاسفانه بعد از یک هفته براهام بر اثر شدت جراحات میمیره و به یک قهرمان ملی در هند تبدیل میشه. ادعای بعدی از دیدن کالاپوس در کوههای شمال پاکستان در سال 1972 گزارش شده. کاوشگران گفتند که یک گرگ خاکستری بزرگ رو دیدن که شاخ داشته. چند روز بعد در شهر بونی پاکستان چند دهقان گزارش دادن که موجودی شبیه به گرگ با شاخهای بلند مثل گوزن رو دیدن که شبها به مردم حمله میکنه و اونها رو میکشه و تکه تکه میکنه. یک شاهد عینی تعریف میکنه: ساعت 10 شب بود که میخواستم بخوابم که ناگهان صدای فریادی رو از مزرعه همسایمون شنیدم. به سرعت بیرون رفتم و با صحنه وحشتناکی مواجه شدم. گرگ سیاه بزرگی رو دیدم که شاخ داشت و با اونها به شکم مرد همسایه حمله کرده بود. من از ترس پشت سنگی قایم شدم و جرأت نداشتم جلو برم. وقتی ناله های مرد تموم شد فهمیدم که اون مرده. از پشت سنگ نگاه کردم و دیدم که گرگ شاخدار داره جنازه رو کشون کشون به داخل جنگل و کوه میبره. من بعد از اون شب همیشه کابوس میبینم و از اینکه نتونستم به همسایه هم کمک بکنم خیلی ناراحتم. اگرچه مقامات محلی این موضوع رو بررسی کردند و در اطراف شهر بونی هیچ مدرکی پیدا نکردند، ولی اثری هم از مرد دهقان پیدا نشد و برای همیشه ناپدید شده بود. در روایاتی دیگه گروهی از چوپانان محلی شهر چامبا در شمال هند ادعا کردند که موجود عجیبی رو دیدند که حدود 2 متر قد داشته و شبیه به گرگ بوده با شاخهایی بلند که گاوهاشون رو در حین چریدن قطعه قطعه کرده. اونها تعریف میکنند: ما برای شستن دست و صورتمون به کنار چشمه رفته بودیم و گاوها در حال چرا بودن. ناگهان سر و صدای اونها بلند شد و ما به سرعت خودمون رو به گاوها رسوندیم. در فاصله 20 متری ما هیولای عجیب و غریب با بدن گرگ و شاخهایی مثل بز کوهی وجود داشت که هیکلش 2 برابر گرگ‌های معمولی بود و با شاخهاش شکم 2 تا از گاوها رو پاره کرده بود. یکی از ما با چوب به سمتش حمله کرد، اما اون اصلاً نترسید. همه ما تصمیم گرفتیم با سنگ و چوب بهش حمله بکنیم. اون چند قدم به عقب رفت و غرش وحشتناکی کرد و به سمت کوه‌ها فرار کرد. با وجود تمام این روایت‌ها، نظریه‌های مختلفی در مورد گرگ‌های شاخدار وجود داره. بعضی‌ها معتقدند که اگر داستان برخورد اسکندر مقدونی با این موجودات حقیقت داشته باشه، تنها مدرک موجود و ثبت شده در تاریخه، اما در حال حاضر دیگه قابل اثبات نیست. البته بعضی از مورخان معتقدند که این موجودات وجود نداشتند و صرفاً یک افسانه هستند که توسط ساکنان هند برای ترسوندن مهاجمان خارجی و یا حتی توسط سربازان اسکندر برای اغراق در عملیات نظامی خودشون ساخته شده. با این وجود افسانه کالاپوس در طول قرنها پابرجا بوده و مردم محلی اعتقاد دارند که این موجود وحشتناک وجود داره و در کوههای اون منطقه زندگی میکنه. خیلی ممنونم که تا پایان ویدیو همراه ما بودین. لطفاً شما هم نظرتون رو در مورد گرگ‌های شاخدار برای ما کامنت کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً برای دوستان خودتون ارسال بکنید و برای اینکه از ما حمایت کنید ویدیومون رو لایک بکنید. در مورد موضوعاتی که دوست دارین ما برای شما ویدیو بسازیم در کامنت به ما اطلاع بدین.